سلام دوستان، موقعی که دارید دلر کاری میکنید، موقعی که با دلر دارید کار میکنید، این خورده آهنایی که اینجوری رو زمین ریخته اینا رو میبینید. این خورده آهنا رو اونایی که گلدون دارید یا خاک دارید یا باغچه دارید جمع کنید. این خورده آهنا رو بریزید داخل خاک، نه روی خاک، چون خاک زنگاوه میزنه. داخل خاک بریزید. این باعث میشه که یون آهن جدا بشه و درختون تقویت بشه، هم رشدش بیشتر میشه، هم شاخه برگاش قوی‌تر میشه. و اینکه خورده سنگ روش نباشه، خورده سنگ از آسبست تشکیل، آسبست سرطانزا و کاملا سمیه. اون اصلا تو گلدون نریزید، حواستون باشه خورده سنگ رو نریزید. این خورده آهنا رو بریزید، سوت کنید که خورده آهناش ازش خورده سنگاش ازش جدا بشه. اینو بریزید داخل خاک، یه سانت خاک توش باشه دیگه زنگابه هم نمیزنه. این برای گلدون و برای باغچه خیلی عالیه.